سلام علیکم. سلام علیکم جان، بفرما چی فرمایش داشت؟ سلامت باشین. خدمت آقای علایی بزرگوار، ببخشید من در مورد صحبت‌های امشبتون یک روایتی هست از بهارالانوار. بله. حسن ابن ابراهیم میگوید به امام رضا علیه السلام عرض کردم خداوند حال شما را به صلاح گرداند. آنان بازگو می‌کنند که سفیانی در حالی قیام می‌کند که بساط سلطنت بنی عباس برچیده شده باشد. فرمود دروغ میگویند. او قیام می‌کند و بساط سلطنت آنان هنوز پابرجاست. درست درست. از این روایت مشخصه که هنگامی که امام از عجل الله این تعالی یک قدر شریف احتماله، ظهور یک احتمال می‌کنند. دیگرشه که سر بد حاصل شده جانم. خب بله، بله این حرف شما هم بله. درسته. یک و در روایت دیگه روایت آره بد حاصل شد. آره. دیوار دیوار مسجد کوفه، امام صادق علیه السلام فرمودند هرگاه قسمت آخر دیوار مسجد کوفه خراب او رو شود، خواندم، او رو امشب خواندم اون قسمتی روایت. که آره او رو خواندم. خب روایت اصلا میگه دیوار خراب کن. او فقط در ارشاده. در روایت دیگر نوشته که دیوار که منهدم شد این زوال ملک بنی فلان هست، زوال پادشاهی بنی فلان هست. درسته؟ اصلا توی بهار اومده بنی عباس، زوال ملک بنی عباس، بهار جلد آره بنی 52 صفحه اینجا در 210. کتاب غیبت نعمانی و این مصادر دیگر زوال ملک بنی فلانه. حالا بنی عباس هم که باشه، خب بنی عباس ملکشان زائل شد و بعید نیست که در اون زمان اون دیوار شکسته شده خب باشه. در اون زمان دیوار خب شکسته شده باشه. منظور خب جناب، منظور اینجا بنی عباس دومه دیگه. ببین شما چون که بنی اون عباس روایت دوم، شما یک جا برای من نشان بده بنی عباس دوم در حدیث. بنی عباس دوم. حالا یک وقت بیشتر بنی صحبت عباس میکنم. اینجا بنی عباس دوم حدیثی نداره. گوش کن. یعنی اگر کسی بخواد با کش کردن، ببخشید خب با اجازه کش بدین. کردن جورش بکنه، با کش اجازه کردن بدین با اجتهاد جورش میکنی، اون یک چیز دیگریه. اجازه بدین آقا علایاری بخونم. جان بخوان. برای عبدالله ابن عباس دو حکومت است. حکومت اولی دو حکومت آنها نیست، دو اول رایتان، آن. رایتین، دو پرچمه. دو حکومت نیست، دو پرچم. بله بله، دو پرچم، درسته. دو پرچم. ببین خب لشکرها که می آمدن پرچم داشتن. خب این میتونی شما بله حمل بکنی بر حکومت که دو دفعه اینا حکومت میکنه. این یک تعبیر بعیدیه، من نمیگم بله بله، غلطه، احتمال شاید رایت باشه اومده. منظور، اما منظور اینه که شاید میتونه منظور این باشه که اینا دو نوع پرچم داره. یک پرچم مثلا در یک لشکر، یک پرچم دیگر لشکر. شاید منظور اون باشه پرچم اینا دو رنگ بوده در اولاش. الله اعلم، چی میدونی معنی. بله، ولی خب اون روایتی که میگه صبح بساط سلطنت آنان وجود دارد، پس امکان داره در بله آینده هم بنی در عباس بیاد. با این روایت اینجوری میشه. نه اونم که همون بنی عباس میگفت. امام علیه السلام که گفته ظاهرش همون بنی عباس، یعنی امام عصر علیه السلام میاد همین بنی عباس منظورشه. او یک بنی عباس دیگر که درباره بنی عباس دیگر صحبت نمیکردن در اون حدیث. خب اون اون راوی هم بنی که عباس صحبت که از میکنه بین که رفتن. این مردم میگه امام زمان علیه السلام میاد بنی عباس حکومتش برچیده شده. خب همین بنی عباس رو میگفتن، همون بنی عباسی که زمان امام رضا علیه السلام بوده. درسته؟ و بنی عباس دیگر رو نمیگفته. امام علیه السلام همونا رو گفته. بله خب این یک کمی بعیده، یعنی بنی عباس دیگری باشد. این کدام روایت صریح نداره. روایت ها را کش کنی جور میشه، ولی یعنی 100% نیست. نه جناب آقای علایاری، ما قصد کش کردن روایت ها رو نداریم. ما میگیم چون که از دو تا پرچم، حالا دو تا حکومت بعضی جاها تعبیر شده، حالا انشالله که به قول شما بنی عباسی نباشه که ما به قول بنده خدا بدا حاصل شده باشه. ولی خب بالاخره ما طبق روایات اینجا مثلا روایت دارالزهرا هستش که میگوید در دره کوه سیاهی است و در آن 80 نفر از بزرگان بنی عباس کشته میشن که همگی برای خلافت صلاحیت دارن. این هم یک روایت از روزه کافی. این بله. هم جز همون این در روایت های دنیا آخر اینقدر زمان کشتار است. شده جانم، اینقدر کشتار شده. بنی عباس هم زیاد انشالله. کشته شدن. بنی عباس هم زیاد مغلا اینا کشتن، بقیه مردم کشتن. اون بنی امیه بنی عباس رو زیاد کشته. خلاصه این چون روایت که با کدامش اشاره دارد الله اعلم.
بله حرف شما درست جناب. ما به قول بنده خدا نمیتونیم الان یعنی این تطبیق که بدیم که بله، این که اگر کدوم بنی عباس به کدوم دولت اینا دوباره تشکیل بشه، یعنی امکانش هست، بله. اما این کدام روایت صریح که بگیم که حتما همین چنینه ما نداریم جان. خب چون که بله یک روایت بله. دیگه هم هست که میگه منتظر آخرین دولت بنی عباس آن به شیعیان ما وعده های شیرین میدن ولی در عمل خلف وعده عمل میکنه. این هم یک بله. روایت دیگه است از امام باقر علیه بنی السلام. عباس نمیدونم که اصلا اصلا به حکومت رسیدن برای وعده دادن به شیعیان بود دیگر، به عنوان نه تشیع نوشته اینا. منتظر آخرین دولتشان باشید. حالا منظور یک دولت آخرین دیگه هم دولت مثل نیست، این که آخرین هست. پادشاهشان، حالا به آخرین هر پادشاه. حال آخرین پادشاه رو شما درست کردی. یا آخر ملک هم، آخر ملک هم، آخر ملک هم به معنای آخرین دولتشان نیست، یعنی اواخر پادشاهیشان، منظور اینه. و توی روایت ها جنگای زیادی داریم که سفیانی با بنی عباس درگیر میشه. حالا باز هم بله، او در ما رو حرف روایت هست شما که حرفی نداریم سفیانی جناب آقا اون علایاری ما انشالله روایتش که را جلسه گذشته خواندیم. بله جلسه گذشته خواندیم که بله ببین که اون که بنی عباس که منقرض شد، در روایت آمده که به دست سفیانی بله منقرض میشه. بله ما عرض کردم که این شاید در بدا حاصل شده، چون بنی عباس منقرض شد از خراسان. این لشکر این نه که انقراض بنی عباس از یک طرف از خراسان لشکر می آید و از مغرب سفیانی لشکر می آید. من روایتش اون شب خواندم برای شما. خب از خراسان لشکر آمد و انقراض بنی عباس به دست اونا صورت پذیرفت، اما سفیانی نیامد. شاید درباره سفیانی تأخیر شده دیگر، سفیانی بله بله بدا حاصل شده. خب، حالا شما بیا، یا حالا یک کسی انشالله میتونه بگوید که این منظور این بنی عباس یا بنی عباس دیگریه. خب اون یکم بعیده جان. بله درست میگه شما. بخشیم یا علی انشالله خداحافظ اللهم شما. عجل ولی کل فرج انشالله. الهی یا امین، علی الهی مدد امین، الهی امین. خدا خداحافظ، خداحافظ، خداحافظ.